تا حالا براتون پیش اومده که توی ریاکت از کامپوننت اصلیتون بخواید به کامپوننت های زیر مجموعتون دسترسی بیشتری داشته باشین و کارهای انجام بدید که دیگه با پراپس قابل انجام نیست. مثلا بتونید یه فانکشن توی چایلدتون ران کنید و چایلدتون یه کار خاصی انجام بده. خوشبختانه یه خبر خوب براتون دارم. ریاکت توی هوک های نیتیوش یه هوکی داره به اسم Use Imperative Handler که این کار رو به خوبی برای ما انجام میده. پس اگه میخواین یادش بگیرید با من همراه باشید. خب برای شروع من یه کامپوننت خیلی ساده درست کردم. کامپوننت تب یا پیلزه. من 3 تا تب دارم که قراره با کلیک کردن روی هر تایتل کامپوننت چایلدش عوض شه، یعنی اون تبی که مورد نظره رو نشون بده به ما. من اینجا اومدم براتون یه کامپوننت خیلی ساده تب درست کردم که اینجوری استفاده میشه. من یه دونه کامپوننت تبز دارم، توش یک سری چایلد دارم. هر چایلدی میتونه یک تایتل داشته باشه که اینجا نشون داده میشه و میتونه یک کانتنت داشته باشه، حالا هر چی که میاد توی کانتنت نشون داده میشه. من رو هر تایتلی که اینجا کلیک کنم قراره چیکار کنه؟ کانتنت مربوط به همون تایتل رو به من نشون بده. کامپوننت هم خیلی ساده است بچه‌ها. یه چیلدرن میگیرم که یه آرایه‌ای هست از نوت ها و من میام اینا رو مپ میکنم. میگم این چیلدرنامو یه بار مپ کن و تایتل هامو بساز و چیلدرنامو یه بار دیگه مپ کن و کانتنت هامو بساز. ولی یه دونه ایندکس من اینجا نگه میدارم که 0 و میگم رو هر تایتلی که کلیک کردی ایندکس اصلیمو این قرار بده و وقتی داری رندر میکنی نگاه کن ببین اگه ایندکس با ایندکس الان یکی بود دیسپلیشو بلاک کن، اگر نه نان. این یه تب استاندارد و خیلی خیلی بچه‌ها ساده است. خب که میاد چیکار میکنه؟ بر اساس کلیک انجام میدی تبتون رو عوض میکنه. خب حالا ما میخوایم چیکار کنیم؟ من میخوام این بالا توی کامپوننت مینم بیام چیکار کنم؟ یه فانکشن روتین کار کنم که تب رو بیاد عوض کنه. من نمیخوام ایندکس رو توی پراپس بهش بدم و برگردونم که جفت کامپوننت ها مدام در حال ری رندر باشه. من میخوام خیلی اپتیمایز بدون اینکه چیزی رو ایندکسی رو به پرنت هم برگردونم، از تو پرنت هم بیام تب اینو عوض کنم. حالا چه جوری؟ خب گفتیم ما از یه چیزی میخوایم استفاده کنیم به اسم Use Imperative Handler. خب چیکار میکنه؟ اول باید این کامپوننت رو یه کمی عوضش کنیم. خب پس تو اولین قدم میایم چیکار میکنیم؟ از فوروارد رف استفاده میکنیم که تو جلسات قبل که لینکش همین بالا میذارم براتون توضیح دادیم که میتونیم بهش ریفر کنیم. قدم دوم چیه؟ بیایم Use Imperative Handler رو ایمپورت کنیم. خب حالا کجا ازش استفاده میکنیم؟ خیلی زود بهش میرسیم. خب پس من یک کامپوننت تب دارم که به صورت فوروارد رفه. اینجا اول میام چیکارش میکنم؟ میام یه یوز رف تعریف میکنم تو کامپوننت هومم. کانست تبز مساویس با یوز رف که این تبزم بهش رفرنس پیدا میکنه. میگم که این تبز من رفرنسی هست از کامپوننت تبز. خیلی خوب. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بیایم پس من میام از هوک use imperative handler استفاده میکنم. خب بچه این طبق معمول یه هوکه که چیکار میکنه؟ یه کالبک فانکشن داره، رف رو به عنوان ورودی میگیره و میگه که خب من یک کالبک فانکشن دارم میخوام توش ریترن کنم یک چیزی رو و یک دپندنسی داره. این ریترنی که میکنیم فانکشن هایی که میخوایم داشته باشیم. مثلا من میخوام یک change tab داشته باشم که ایندکس رو به عنوان نامبر میگیره و ست ایندکسش میکنه. خب حالا من به این فانکشن از توی کامپوننت مینم میتونم دسترسی داشته باشم چون رف رو اینجا فوروارد رف کردم و اینجا دارم رف رو به این پاس میدم. خب بریم امتحانش کنیم. مثلا برای مثال من میخوام یه دکمه اینجا داشته باشم، یه دکمه ساده اینجا داشته باشم که چیکار کنه؟ بزنه که change tab to second
و اینجا چیکار میکنم؟ آن کلیک یه کار رو میکنم، هندل change tab change child tab و اینجا تعریفش میکنم به عنوان کانست خب میگیم که tabs.current تا الان که به عنوان رفرنس چون استفاده کردیم اینو داره. یه فانکشن داشت change tab و یک رو ایندکس یک رو بهش پاس میدم. خب پس من الان یک دکمه دارم. من در حالت کلی توی خود کامپوننت، من تا اینجا کامپوننتم چیه؟ توی کامپوننتمه. یعنی من خیلی راحت میتونم اینا رو تب ست استیت کنم و ست تب کنم. این دکمه توی پرنت همه بچه‌ها. تنها راهی که میتونید از پرنتتون با نالجی که تا الان داشتید میتونید تب رو عوض کنید اینی که کل ایندکس رو تو پرنت نگه دارید و ایندکس رو عوض کنید و به چایلد پاس بدید. ولی این بهینه نیست. اول اینکه شما در این صورت دو تا فانکشن، دو تا کامپوننتتون هم مین هم چایلد ریرندر میشه. حالا میخوایم کار نکنیم. من میخوام بگم یه دکمه تو مینم دارم زدم، بیاره تو خود کامپوننت و اینو ریرندر کنه، تب رو عوض کنه. ببینید من الان این دکمه رو که بزنم میاد رفرنس میگیره و میگه برو تو این رفرنس تب رو عوض کن، بکن تب یک. من الان تب یکم، ایندکس رو من یک بذارم میشه تب دو. پس چی شد؟ اومد توی use imperative handler و change tab کرد، set index کرد، تب رو عوض کرد. خیلی راحت بدونه که ما هیچ set استیتی توی پرنتمون داشته باشیم و تو کامپوننت اصلیمون داشته باشیم. اومدیم یه ست استیت انجام دادیم توی کامپوننت چایلدمون و تب رو عوض کردیم. این یه مثال خیلی ساده بود که چجوری از use imperative handler میتونید استفاده کنید. یه مثال دیگه ای که خیلی رایجه توی اینپوته. وقتی شما میخواین بگین این اینپوت رو فوکوس کن، این اینپوت رو هر کار دیگه که بخواین انجام بدید، توی اینپوت میان یه use imperative handler میذارن، فانکشن فوکوس مینویسن و از خود رف توی اینپوت استفاده میکنن و مثلا فوکوسش میکنن یا آن فوکوسش میکنن یا هر کار دیگه که لازم باشه، یا توی همین فانکشن تب یا خیلی جاهای دیگه. مطمئن باشید تو پروژه بزرگ بهش برمیخورید. وقتی دارین یه کامپوننت خوب مینویسید لازم میشه که برید یک فانکشن از توی چایلدتون ران کنید و این یه راه خیلی مطمئن و خوبه که میتونید انجام بدید. خیلی سریع من یه مرور میکنم و این بحث رو میبندیم. گفتم که من یه فانکشن کامپوننت تب دارم که رو هر تبی کلیک میکنم تب عوض میشه، ولی من میخوام از پرنتم بیام تب اینو عوض کنم بدون اینکه از پراپس استفاده کنم. یه فانکشنی رو توی این کامپوننت صدا بزنم. چیکار میکنم؟ اولا که میام اینو یوز رف استفاده میکنم چون میخوام یه رفرنس بدم به پرنت و از یه هوک استفاده میکنم به اسم use imperative handler که میاد چیکار میکنه؟ رف رو میگیره و یه سری فانکشن براش میسازه که از پرنتش قابل دسترسیه و من اینجا فقط تبز رو به عنوان رف دادم به کامپوننت تبزم و بعد اومدم صداش دادم گفتم tabs.current.change tab به هر ایندکسی که میخوام. میتونم ایندکس رو بکنم 2 و بعدش میبینید که ایندکس الان میاد 0 و بعدش میشه 2 و من میتونم این رو هر جا که خواستم استفاده کنم. خب این بود از هر آنچه که باید میدونستید از هوک use imperative handler و اینکه چجوری استفادهش کنید. امیدوارم که لذت برده باشید. حتما یادتون نره که لایک، سابسکرایب و اون دکمه زنگوله رو بزنید. تا یه قسمت دیگه خدا نگهدار.